سلام بر دوستان و همراهان گرامی. در این ویدیو قصد داریم یه نمونه فایل بار بندینگ اسکیجول یا همون لیستوفر رو بررسی کنیم. فایلی که فقط یه جدول ساده نیستش، بلکه از داده ورودی تا سامری شیت و داشبورد ها رو به هم متصل میکنه. در این شیت دیتا ابتدا شیپ کد های میلگرد رو بر اساس استاندارد BS 8666 ورژن 2020 معرفی شدن. این بخش کمک میکنه که شکل میلگرد و خم اون با یک کد مشخص شناسایی بشه، مثلا میلگرد مستقیم شیپ کد 20 رو بشه اختصاص داده استاندارد، میلگرد البار 11 و به همین ترتیب انواع اقسام شیپ هایی که ملاحظه میفرمایید. در ادامه همین شیپ کد ها رو در شیت BBS و شیت سامری با هم بررسی میکنیم و محاسبات طول برش و وزن میلگرد رو به صورت کامل محاسبه میکنیم. دوستای گلم، در این قسمت وارد شیت اصلی بار بندینگ اسکیجول میشیم. اگر شیت دیتا نقش مرجع شیپ کد ها رو داشت، این شیت بخش اجرایی و محاسباتی فایل رو بر عهده داره که به صورت خودکار و کاملا داینامیک تمام طول میلگرد ها، طول برش ها، طول کل و وزن کل در این شیت با وارد کردن اطلاعات اولیه براتون محاسبه میشه. هدف این شیت فقط ثبت چند تا عدد نیست، هدف اینه که مسیر محاسبه رو از اطلاعات اجرایی که استخراج کردیم تا کنترل نهایی مقدار میلگرد قابل ردیابی باشه. در قسمت بالای شیت اطلاعات عمومی پروژه رو میبینید که معمولاً نام پروژه، محل اجرا، طبقه یا الیویشن، کلاس بتون، مشخصات نقشه، تاریخ تهیه، کنترل تایید توش وجود داره. این بخش از نظر اجرایی بسیار مهمه، چون هر لیستوفر باید به یک محدوده مشخص از پروژه، یک نقشه مشخص، یک شاپ دراینگ مشخص و یک وضعیت کنترلی مشخص متصل باشه. اگر این اطلاعات رو ناقص وارد کنید، ممکنه بعداً مشخص نشه این BBS مربوط به کدوم عضو در کدوم نقشه با کدوم ویرایش پروژه بوده. لذا از این جهت بسیار مهمه. در سمت چپ جدول دو ستون شیپ کد و شیپ رو داریم. شکل میلگرد و مشخصات میلگرد و شماره اون میلگرد رو کدش رو میاد به ما میده. مثلا برای شیپ کد 00 ما میلگرد مستقیم رو داریم طبق اطلاعاتی که از BS 8666 در شیت دیتا خدمتون توضیح دادم. برای میلگرد 11 البار رو داریم. این به صورت کاملا داینامیک چیده شده، یعنی کافیه شما شماره کد شیپتون رو بیایید وارد کنید. مثلا به جای 20 اگر در این سلولی که ایستادیم 11 رو بزنیم، به طور خودکار شکل شیت برای شما عوض میشه و این باعث میشه که خطا نداشته باشید. این بخش برای جلوگیری از اشتباه اجرایی بسیار مهمه، چون دو میلگرد ممکن است قطر و طول مشابه داشته باشند اما شکل خم و کاربرد آنها متفاوت باشد. در ادامه ما ستونهای پوز نامبر، ممبر، تگ و بار مارک رو داریم که شماره موقعیت میلگرد رو، پوز نامبر میاد پوزیشن رو مشخص میکنه، ستون ممبر میاد مشخص میکنه مربوط به کدوم عضو ستون یا فونداسیون، ستون تگ برچسب مورد نظر رو میزنه، مثلا برای ستون C1 C2 C3 فونداسیون F1 F2 F3 و ستون بار مارک هم مشخص میکنه که شکل میلگرد ما اسمش چیست، مثلا میلگرد مستقیم استریت بار، میلگرد الشک ال بار، خاموت تای بار، سنجاقی کراس تای و به همین ترتیب سایر میلگرد ها هم از روی کدتون میتونید استخراج کنید و اسمش رو بگذارید. در ادامه ستون بار دایامتر قطر میلگرد رو داریم. بعد از اون تعداد اعضا و تعداد میلگرد در هر عضو و تعداد کل میلگرد ها وارد میشه. برای مثال اگر یک نوع میلگرد در چند عضو تکرار بشه، فایل فقط طول میلگرد رو محاسبه نمیکنه، بلکه تعداد کل اون رو هم در محاسبه نهایی وارد میکنه. به همین دلیل ستون number of member، bars per member از نظر کنترل مقدار بسیار مهمن. یه خطای کوچک در این بخش در دیتا انتریتون باعث میشه که کل محاسباتتون به هم بریزه. و در نهایت ما ستون total number of bars رو داریم که با رنگ آبی پررنگ نمایش داده شده و به صورت خودکار میاد این محاسبات رو برای شما انجام میده.
در سمت میانی جدولمون بار دایمنشن رو داریم که با حروف A, B, C, D, E, F نشون داده شده که نشون دهنده ساق‌ها و ابعاد میلگردمونه که از اطلاعاتی که در نقشه شاپ دراینگتون دفتر فنی تهیه کرده به اساس همون اطلاعات وارد دفتر فنی میاد این مقادیر رو تو قسمت بار دایمنشنش وارد میکنه. بعد از اون ما یک ستون بسیار مهم به اسم بار دیداکشن رو داریم که کسر خم و کنترل قلاب ها. معمولا در میلگردهایی که دارای قلابند یا ممکنه چند تا قلاب داشته باشن، ساق‌هایی که عمود برهمن یه همپوشانی رو میان حساب میکنن. برای اینکه مقدار طول اون همپوشانی رو کسر بکنیم، در خم‌های 45 درجه، 90 درجه، 135 درجه و 180 درجه همونطوری که ملاحظه میکنید به ترتیب مقدار این دیداکشن برای 45 درجه 1 برابر قطر آرماتور، 90 درجه 2 برابر قطر آرماتور، 135 3 برابر و 180 درجه 4 برابر قطر آرماتور کسری میشه و کافیه تعداد اون خم‌ها رو بیاید محاسبه بکنید. مثلا برای تایبارمون یا همون خاموتمون همونجور که ملاحظه میکنید ما 3 تا خم 90 درجه داریم و 2 تا خم 135 درجه. حالا به چه علت این کم میشه اون رو در یک ویدیوی جداگونه براتون توضیح خواهم داد، چون در این مقوله نمی گنجه. و در نهایت بعد از اینکه این بار دیداکشن رو وارد کردید که به صورت اتوماتیک برای تمام شیپ ها وارد شده و نیازی نداره دیتا انتری بکنید، به صورت خودکار کاتینگ لنس برای شما حساب میشه. این ستون طول برش هر میلگرد رو دوستان نشون میده، یعنی طولی که برای برش و آماده سازی میلگرد باید مبنا قرار بگیره. به همین دلیل یکی از مهمترین ستونهای جدول لیستوفر هستش. اگر کاتینگ لنس یا توتال کاتینگ لنس اشتباه بشه، هر برش در کارگاه دچار خطا میشه، هم کنترل مصرف میلگرد، هم وزن نهایی پروژه و هم بالانس متریالتون دیگه قابل اعتماد نخواهد بود. در سمت راست جدول ما ستون توتال کاتینگ لنس آف بار رو داریم که بر اساس قطر میلگرد تفکیک میشه. همونجور که ملاحظه میکنین از قطر میلگرد 6 تا 32 رو در اینجا براتون قرار دادیم. این تفکیک بسیار مهمه چون خرید، کنترل انبار، برش، پرت مصالح و گزارش وزن معمولا بر اساس قطر میلگرد انجام میشه. در واقع این بخش به ما نشون میده هر قطر میلگرد چه مقدار از طول کل در پروژه است. پس اگر یک ردیف BBS درست محاسبه بشه، اثر آن در ستون قطر مربوطه در همین بخش دیده میشه و این ردیف، این بخش توتال کاتینگ لنس هم به صورت خودکار برای شما محاسبه میشه و نیاز به فرمول دهی نیست. در سمت پایین جدول ما 3 تا سطر رو داریم: سطر توتال لنس، ماس پر یونیت لنس و توتال ویت. در ردیف توتال لنس و طول کلی مجموع طول میلگردها برای هر قطر رو نشون میده. ردیف ماس پر یونیت لنس وزن واحد طول هر قطر میلگرد رو نشون میده و در نهایت توتال ویت وزن کل میلگردها رو بر اساس قطر میاد برای ما محاسبه میکنه. این بخش برای کنترل نهایی بسیار مهمه چون خروجی لیستوفر رو از سطح طول و تعداد به سطح وزن قابل گزارش تبدیل میکنه و معیار صورت وضعیت، صورت مجالسی که قرار با مشاور بسته بشه خواهد شد. در پروژه اجرایی وزن نهایی میلگرد مبنای خرید، کنترل مقدار، گزارش پیشرفت، کنترل مالی و حتی پرت مصالح میشه. در نهایت اگه بخوایم جمع‌بندی بکنیم، اطلاعات اجرایی میلگرد از شیپ کد آغاز میشه و با کاتینگ لنس ختم میشه و در نهایت توتال لنس و توتال ویت یعنی طول نهایی و وزن نهایی از اون استخراج میشه. اگر این مسیر درست طراحی و کنترل بشه که در این جدول به درستی و به صورت داینامیک و فرموله چیده شده، یه جدول محاسباتی نخواهید داشت، یه ابزار مدیریتی برای کنترل مقدار، وزن و صحت اجرای میلگرد در پروژه و به دست آوردن میزان پرتیتون خواهید داشت. خب دوستای خوبم،
در بخش پایانی وارد شیت سامری میشیم، جایی که خروجی‌های اصلی لیستوفر به یه نمای مدیریتی و کاملا داینامیک و قابل کنترل تبدیل شدن. اینجا هدف فقط نمایش یه جدول خلاصه نیستش. هدف اینه که ببینیم اطلاعات وارد شده در شیت BBS یا همون لیستوفر چجوری به صورت داینامیک در جدول سامری و داشبورد پایینش وارد میشه. نکته مهم این شیت وجود دراپ داون مربوط به شیپ کده که اگر در این دراپ داون شما بیاین کد مربوطتون رو انتخاب بکنید، به عنوان مثال الان روی کاموت هست، بیاین کد 00 استریت بار رو انتخاب بکنیم، چندین خروجی اصلی به همزمان روز به روز رسانی میشه. شکل میلگرد، موقعیت میلگرد، پوزیشن نامبرتون، مجموع طول برش کاتینگ لنس، طول کل میلگرد، وزن کل و از همه مهمتر درصد سهم اون میلگرد از آرماتور پروژه. این بخش کاملا به صورت داینامیک و سریع در دسترسه و به ما اجازه میده ببینیم هر میلگرد چه مقداری از مصرف پروژه است. در داشبورد پایین یه گیجی داریم که مقدار درصد سهم آرماتور مربوط به اون پوز دامبر رو از کل آرماتورهای مربوط به اون پروژه، مربوط به اون شیپ کد خاص به ما نشون میده. مثلا در شیپ کد 20 برای استریت بارمون 48% رو این گیج میاد نشون میده. اگه ال بار رو بیایم انتخاب بکنیم 52%. اگه بریم خاموت رو انتخاب بکنیم تایمون رو 46% و همچنین مقدار وزن اون شیپ خاص از میلگرد، مثلا این خاموت 9381 کیلوگرم و برچسب تای هم براش زده شده. میبینید که به صورت خیلی سریع گزارشگیری میتونید بکنید و با این گزارش بیاید یک دور چک کنید ببینید این لیستوفرتون درسته یا نه و پایه‌ای میشه برای بالانس متریالتون و برای محاسبات صورت وضعیتتون. در نتیجه سامری شیت گزارش ثابت نیست، یه ابزار کنترلی سریع برای بررسی مقدار وزن و سهم هر نوع میلگرد تو پروژه است. اینجا همون جایی که دقیقاً BBS از یک جدول محاسباتی ساده به یه ابزار مدیریتی برای کنترل پروژه تبدیل میشه. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. ارادتمندم.